سلام هنرجوهای گرامی عزیز، خوش آمدید به پکیج شیک های مدرن کافه. خب بچه‌ها میریم آیتم بعدیمون، آیتم بادوم زمینیه، شیک بادوم زمینی. بچه برندهایی که توی بازار هست، برند خب ایرانی هم داریم، خارجی هم داریم. خب مثلا خارجیش خوشمزه تره ولی میتونید از ایرانیش هم استفاده کنید، خیلی عالیه. اونا من امتحان کردم کیفیت اونا خوب. بعد بچه بادوم زمینیمون هم بادوم زمینی بوداده است، خام نیست، ولی برای کارمون باید کاملا پوستای روش رو تا اونجا که میتونید بگیرید. نگرفتی هم مشکلی نیست، تو رنگ بادوم شیکمون نمای قشنگی داره، میتونیم یه بعضیشو بگیریم بعضیشو نگیریم، اصلا مشکلی نداره چون میکس میشه. بعد حدود بازم اگر بخوام خیلی راحت بهتون بگم بچه‌ها، حدود یه مشت لازم داریم برای 2 اسکوپ بستنی. اون دیگه بستگی بچه‌ها به ذائقه خودتون داره، میتونید این بادوم زمینی رو کمتر استفاده کنید، میتونید بادوم زمینی بیشتری استفاده کنید، اون دیگه بستگی به خودتون داره. 30 گرم از بادوم زمینیمو داخل میکسرم ریختم، همونطور که گفتم اندازه بادوم زمینی دست خودتونه، ولی سر کره بادوم زمینیش که میرسه یه قاشق پر، ببینید بچه ها، یه قاشق پر از بادوم زمینیتون، حالا کره بادوم زمینیتون از هر برندی که هست، یه قاشق پر که اصطلاحاً نگیریم 2 قاشق غذا خودش، حالا من یه قاشق پر ریختم داخل میکسر میریزیم. 2 اسکوپ از بستنی وانیلیمون، اسکوپ خوب از بستنی وانیلیمون. بازم اینجا بهتون میگم بچه‌ها که میتونید از خود بستنی بادوم زمینی هم اینجا استفاده کنید، این دیگه بستگی به خودتون داره. شیرم که خیلی کم بچه‌ها، شیر رو زیاد نریزید. من اینجا 1 2 3 قاشق سوپخوری میریزم، 3 قاشق سوپخوری. بعد وقتی که میکس بشه، چون کره داره تو میکس، چون دستگاه با سرعت بالاست، امکان داره که کره خودشو رها کنه، چون من نمیدونم شما از چه برندی دارید استفاده میکنید. کره های ایرانی سریعا خودشون رو رها میکنن، به خاطر همین شیر و 3 قاشق سوپخوری. بعد میتونید شیر بهش اضافه کنید، ولی اگه زیاد بریزید حالا بعد بهش بستنی اضافه کنید. بعد اینو با دور بالا میکسش میکنیم. برای تزیین کارم از همون کره بادوم زمینیتون میگم، بس این تزییناتش بستگی به خودتون داره چطوری انجام بدید. ببینید بچه‌ها، من به این طریق خامه زدن رو شیک سلیقه‌ایه. اگه دوست داشته باشید میتونید بزنید، دوست نداشته باشید هم نمیتونید بزنید، بستگی به خودتون داره که روش خامه زده شده بزنید. با میلتون بود میتونید بزنید. این بچه من تزیین مدلی براتون زدم. چون بادوم زمینی شوره، شما میتونید از نمک دریایی، شاید این براتون خیلی سوال باشه، نمک دریایی دونه درشت استفاده کنید برای لبه کارتون، بستگی به خودتون داره. بچه برای تزیین روی کارمونم یه چند تا از بادوم زمینیاتون رو بدون پوست انجام بدید، یکی دوتون با پوست باشه، خیلی صحنه قشنگی تری داره توی کار، براتون پوست داشت باشه. خیلی کم با پوست جلوی خوردش کنید و اینو رو کارمون بریزیم، تزیین قشنگی. اون پوستش هم خیلی به نظرم صحنه جذابیه تو حالا کار عکساتون. شیک بادوم زمینی.